سلام دوستان، رضا طاهر هستم و در این ویدیو میخوام تفاوت‌های کتاب ارباب حلقه‌ها و فیلمش رو براتون بیان کنم و این تفاوت‌ها مربوط به کتاب اول ارباب حلقه‌ها، یعنی همون کتاب یاران حلقه میشه و دو کتاب دیگه‌ش رو وقتی تموم کردن در ویدیوهای جداگانه براتون تهیه میکنم. بریم سراغ تفاوت‌ها. تفاوت اول، در فیلم در تولد بیلبو وقتی حلقه به فرودو میرسه، گاندالف اونو تو پاکتی قرار میده و به فرودو میگه در جای اینو مخفی کن و خودش عازم سفری میشه و بعد از مدت کوتاهی برمیگرده. ولی در واقع این مدت کوتاه در داستان اصلی 20 سال بوده و گاندالف یه سری داستانهای موازی داشته که با آراگون به دنبال اسمیگل یا همون گالوم میگردن، اونو پیدا میکنن، اسیر میکنن و داستانشو از زبون خود گالوم میشنون که چجوری حلقه رو به دست آورده. اونو به الفا میسپرن. حالا اسمیگل یا همون گالوم به کمک اورکا از دست الفا فرار میکنه و وقتی که گاندولف به پیش فرودو برمیگرده، فرودو 50 سالش بوده، یعنی در تولد بیلبو 30 سالش بوده و 20 سال سفر گاندولف طول میکشه و اون 50 ساله میشه و میان سال بوده. ولی پیتر جکسون ترجیح میده که این 20 سال رو حذف کنه و فرودو رو همچنان جوان در فیلم نگه داره. تفاوت دوم، آغاز سفر هابیت هاست. در فیلم سم و فرودو سفرشون رو آغاز میکنن و در بین راه سم و پیپین که در حال دزدی از مزرعه بودن به اونها ملحق میشن و چهارتایی سفرشون رو ادامه میدن. ولی در داستان اصلی فرودو یه سری مقدمه چینی میکنه و مزرعه و اون خونه‌ای که بیلبو بهش ارث داده بود و میفروشه و به همه میگه که من میخوام به زادگاه خودم برگردم و به همراه دوستانش سفرش آغاز میکنه. یه سری تعقیب و گریزها هم در فیلم وجود داره که در داستان اصلی اصلا وجود نداره و شخصیت مری و پیپین در فیلم به صورتی خیلی بچگانه، جوان و پر جنب و جوش نشون داده شده که در داستان اصلی به این شکل اصلا نیست. تفاوت سوم، حذف شخصیت تام بامبادیله. در داستان یاران حلقه هابیت ها برای اینکه مورد تعقیب قرار نگیرن با اسبچه هاشون وارد جنگل باستانی میشن و مسیرشون از راه جنگل باستانی انتخاب میکنن. در اون جنگل درخت بیدی مری و پیپین اسیر میکنه. فرودو به دنبال کمک در جنگل میگرده که تام بامبادیل رو مشاهده میکنه. تام بامبادیل یک شخصیت جادویی بوده و بسیار خوشحال و همیشه در حال آواز خوندن و شادی کردن بوده. تام بامبادیل در حال چیدن گلهای نیلوفر برای همسرش گلدبری بوده که به کمک هابیت ها میاد و مری و پیپین از دست درخت بید نجات میده و اونا رو به خونش دعوت میکنه. در خونه تام بامبادیل همسرش گلدبری دختر رودخونه برای اونها غذا درست میکنه و اونها چند روزی مهمون تام بامبادیل بودن. قدرت حلقه به روی تام بامبادیل اثری نداشته. هابیت ها پس از چند روز که تو خونه تام بامبادیل مهمون بودن سفر خودشون رو آغاز میکنن. اونا در بین راه توسط گورپشته ها اسیر میشن و فرودو وقتی که در گورپشته ها بوده از تام بامبادیل کمک میخواد و شعری که تام بامبادیل بهش یاد داده بوده و میخونه. تام بامبادیل ظاهر میشه و با این گورپشته ها میجنگه و اونها رو شکست میده و هابیت ها رو نجات میده. در این گورپشته ها گنجینه های عظیمی وجود داشته که 3 شمشیری که هابیت ها با خودشون داشتن به غیر از شمشیر فرودو که استیم بوده و بیلبو بهش داده بوده، بقیه شمشیرها رو از همین گورپشته ها برمیدارن و در شورایی که الرون تشکیل میده، الرون پیشنهاد میده که حلقه رو به دست تام بامبادیل بسپاریم که گاندولف با اون مخالفت میکنه. تفاوت چهارم، حذف شخصیت راداگاس قهوه‌ای بوده. در فیلم گاندولف برای پرسیدن سوالایی به پیش سارومان سفید میره و در اونجا سارومان بهش میگه که باید به سارون ملحق بشیم که گاندولف قبول نمیکنه و یه جنگی بینشون در میگیره که در نهایت گاندولف در بالای برج اسیر میشه
و گاندولف با فرستادن پروانه ای از عقاب‌ها کمک میگیره که عقاب‌ها به کمکش میان و اونو نجات میدن. ولی در داستان اصلی سارومان به رادوگاس قهوه‌ای میگه که من سلاحی پیدا کردم که باهاش میتونیم با دشمن مقابله کنیم و گاندولف رو پیدا کن و این خبر رو بهش بده. رادوگاس قهوه‌ای گاندولف رو پیدا میکنه و این خبر رو بهش میده و گاندولف از رادوگاس قهوه‌ای میخواد که به عقاب‌ها بگه که به جنوب سفر کنن و از جنوب خبرهایی رو براش به محل اقامت سارومان یعنی هم برج سارومان بیارن. حالا ادامه داستان وقتی گاندولف وارد برج سارومان میشه به همون شکل این دو با هم دیگه میجنگن و گاندولف در بالای برج اسیر میشه. وقتی عقاب‌ها برای آوردن خبر به برج میرسن میبینن گاندولف اسیر شده و اونا نجات میدن. یه نکته هم درباره این گروه جادوگری در فیلم ارباب حلقه ها باید بگم. اینا جزو گروه ایستاری بودن. وقتی والاها یا همون الهه ها مورگاس رو شکست میدن تصمیم میگیرن که دیگه در سرزمین میانه به صورت مستقیم دخالت نکنن، چون در اون جنگی که بین مورگاس ارباب اول تاریکی و والاها شکل گرفته بود به سرزمین میانه آسیب‌های زیادی زده شده بود. به خاطر همین حالا همون والاها یا الهها تصمیم میگیرن به صورت مستقیم در سرزمین میانه دخالت نکنن. اونا یه سری از مایه ها اون فرشته هایی که دستیارشون بودن و به سرزمین میانه میفرستن که به انسان ها و الفا کمک کنن. این گروه مایه ها که به سرزمین میانه میان به گروه ایستاری معروف میشن که شامل 5 جادوگر بودن که سارومان سفید، گاندولف خاکستری، رادوگاس قهوه‌ای و 2 جادوگر آبی بودن که در داستان چیز زیادی ازشون بیان نشده. این گروه به سرزمین میانه میان و شروع میکنن به کمک به انسان‌ها که سارومان سفید در میانه راه به ساورون یا ارباب دوم تاریکی میپیونده و از این گروه خارج میشه. تفاوت پنجم حمله ارواح به مسافرخونه است. در داستان اصلی این حمله به شکل دیگه‌ای بوده و ارواح تمام اسبایی که تو مسافرخونه بودن و فراری میدن و آراگون و هابیتا مجبور میشن پای پیاده سفر خودشون رو آغاز کنن. تفاوت ششم در فیلم وقتی که آراگون به همراه هابیتا به برج نگهبانی میرسن هابیتا آتیش روشن میکنن و آراگون میگه که چرا آتیش روشن کردید، ما توسط دشمن دیده میشیم. ولی در کتاب برعکسشه. وقتی که به برج نگهبانی میرسن آراگون به هابیتا میگه آتیش بزرگی درست کنی که چون خدمتگزاران سارون از روشنایی و آتیش میترسن. در یه موردم در مورد اون حمله بگم. در اون شب 5 تن از اون 9 نفر به هابیتا حمله میکنن و 4 تن دیگه شون به دنبال گاندولف بودن. در بین راه گاندولف یک نبردی با این 9 تن داشته و اونها رو تونسته بوده شکست بده و از دستشون فرار کنه و در اون شب فقط 5 تن از اون 9 تن به هابیتا حمله میکنن و وقتی فرودو زخمی میشه اون شمشیر اون ارواح دارای طلسمی بوده که فرد پس از چند روز به یکی از خدمتگزاران سارون تبدیل میشده و ارواح فکر میکردن که فرودو بعد از چند روز به خدمتگزار سارون تبدیل میشه و خودش حلقه رو برای سارون میاره و اون شب ترجیح میدن که عقب نشینی کنن. تفاوت هفتم در فیلم نشون میدن که در میانه را بانو آرون به کمک آراگون و هابیتا میاد، حالا فرودو رو سوار اسبش میکنه و داستانایی که تو فیلم میبینید. ولی در واقع این درست نیست، چون بانو آرون یکی از شاهزاده های الف بوده و اصلا از کجا بانو آرون خبر داشته که فرودو و آراگون از کدوم مسیر میان که در اونجا به انتظارشون باشه و اصلا اگر میدونسته چرا تنهایی به کمک آراگون و هابیتا اومده. در واقع در داستان اصلی گاندولف چند هفته زودتر از هابیتا به ریوندل میرسه و ارلوند رو خبر میکنه و ارلوند سوارانی به مسیرهای مختلف میفرسته که هابیتا و آراگون رو پیدا کنن و به اونها کمک کنن.
یکی از این سوارها اسمش گروفیندل بوده. گروفیندل در نزدیک رودخونه به آراگون و هابیت ها میرسه و در همون لحظه 9 سوار تاریکی به آراگون و هابیت ها حمله میکنن. گروفیندل اسبش رو به فرودو میده و بهش میگه که به تاخ بره و خودش با آراگون با سواران سیاه درگیر میشن. تعدادی از سواران سیاه به دنبال فرودو میرن. اسب گروفیندل از رودخونه رد میشه و بقیهش مانند فیلم وقتی سواران سیاه میخواستن از رود رد بشن، رودخونه طغیان میکنه و اونها رو غرق میکنه. در واقع طغیان رودخونه جادوی الروند و گاندولف بوده و بانو آرون هیچ نقشی توش نداشته. تفاوت هشتم شمشیر الندیل بوده. در فیلم اینطوری نشون داده میشه که این شمشیر همیشه در ریوندل نگهداری میشده و در قسمت سوم فیلم ارباب حلقا این شمشیر دوباره توسط آهنگرای الف ساخته میشه و الروند اونو به آراگون میده. در واقع این درست نبوده. این شمشیر جزو میراث خانوادگی آراگون بوده و همیشه همراهش بوده، یعنی از اول داستان اون با این شمشیر شکسته می جنگیده و وقتی با فرودو و هابیت ها به ریوندل میرسن، آراگون این شمشیر رو به آهنگرای الف میده و اونو دوباره آهنگرای الف میسازن و آراگون اسم جدید آندولین رو به روی شمشیرش میذاره. تفاوت نهم رابطه عاشقانه بین بانو آرون و آراگونه. در داستان اول، یعنی در کتاب یاران حلقه، هیچ اشاره به این رابطه نشده و یه نکته که در رابطه این رابطه بگم که بانو آرون و آراگون هر دو از نسل برند و لوتینن. حالا من در یه ویدیوی دیگه اینو به صورت مفصل توضیح دادم که چی میشه که آراگون به انسان و آرون الف میشه. در واقع نسل برند و لوتین میتونن خودشون انتخاب کنن که انسان باشن یا الف و الروند تصمیم میگیره که الف باشه و برادرش الروز تصمیم میگیره که انسان باشه. حالا یه 15 نسل از الروز به جلو میره که به آراگون میرسه و دختر الروند بانو آرون بوده. در واقع بانو آرون یه 1000 خورده 2-3 هزار سال از آراگون بزرگتر بوده. تفاوت دهم شورای الروند. در فیلمی که پیتر جکسون ساخته نشون داده میشه که پدر برومیر بهش میگه که الروند تقاضای تشکیل شورا کرده و میخواد درباره حلقه‌ای که پیدا شده با ما مشورت کنه، ولی در واقع این روایت درست نیست، چون فاصله گاندور تا ریوندل حدود 3 ماه سواره طول میکشیده و اگه قرار بوده که الروند قاصدی به گاندور بفرسته و برومیر در این جلسه شرکت کنه، حدوداً 7 ماهی طول میکشیده. ولی در داستان اصلی برومیر و فارامیر برادرش و به همراه پدرشون خوابی یکسان میبینن که در اون شمشیر شکسته باز ساخته میشه و راه نجات اونها در ایمالدریسه اگه درست خونده باشم و برومیر و فارامیر اصلا نمیدونستن ایمالدریس کجاست و پدرشون بهشون میگه که ایمالدریس نام دره‌ایه که محل زندگی الرونده و برومیر سفر خودش آغاز میکنه و 3 ماه بعد به ریوندل میرسه و در همون زمان هم الروند شورا رو تشکیل داده بوده. خیلی ممنون دوستان عزیز که این ویدیو رو تماشا کردید و ما در این ویدیو تفاوت‌های فیلم و کتاب ارباب حلقه قسمت اولش، یعنی اون کتاب یاران حلقه رو فقط بیان کردیم و کتاب ارباب حلقه در عصر سوم مجموعه داستان‌های آقای تالکینگ اتفاق میفته و در عصر اول و دوم این مجموعه داستان‌های زیادی اتفاق افتاده که اگه فرصتی باشه در ویدیوهای دیگه این داستان‌ها رو براتون بیان میکنم و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.